آواز را اینا بهتره باو اینا هاری مال قصاب اینا گاو فشی کشه حیاتون برادر آقا با حیاتون برادر کنی بی بیشتر آلی که براسه زولیتی چشو خلتش زنا نزنك مالانيا هاي تشيكني إيجو ما تيابني من هاي تشيكنو خاي عشان لا تشوزنا هذا ده تشوز هاي دبرة إيجو ده همي بري تابي تابي ده يدرزو يا يدو ما ناميو خاله تشوزنا مصب بس مريض يا أبو ميار خاله يا برا خاله برا زين برا زندهی بخورم چه وقت براسم زندهی بچه چه وقت براسم بچه براس زندهی براس بچه زندهی بخورونه سنت خود زندهی ما زندهی دلش کرد زندهی لسی بده همین چه داری اصلخ ماما دست ما بیده وی زندهی وی فلاچه وی آوارجی وی بدبختی نیترم تحمل کنم ده کم قرب زدم بیا برو بیا برو بیا برو بیا برو بیا برو آی دوباره شروع ما که بین این مردم برو بزن زین ما هیچ نداشی واینا واینا بزن بزن خاله خواهشاتی که نه دوباره شروع مکن بیا برو ما اصلا هیچی ننارم ده بیا برو ده بس ده بیا بس برو بیا برو برو
زنده ناره ماشي خواهی بزونش منی من نمیدونم دارو نتمیز بود به چه سرمان خیلی من مریض نابون الدروز چه تایی نزمی من خوش آبون نمیسن خوش نابین تشوزای دبره براتر زنده روزگاری شهر چه چی گوی زنه ایگم ما کرد اوی با خیز ما که ده همون های کرد همون های کرد های هر چه گوی ولی زنده ایت که ولی زنده ایت که های زون درازی کنی ایگم ما دیتنو هر چه گوی ناره اول رو بینم تو برو تو پنج شب بگیری برو داخل تابیم باطنیام برو داخل نارdo qua شويتشر ها زني بيا زعما زني تفرا زني تفرا بانتكو هاي ما شايفه شنو صدقي سبق سيما بقى صدقي اصلا اروحك وانا صدقي هاي كيف ما براسي بس ما غيركم بيا وها سبتي انا ما هو شيخ ما نارم خاصه ما بيدري زني يقول هات نزح مو هات زني ما يقول خاصه ما يقول مزا بري شو مزيكم قمشي تشكو هاي مغني ماكو رمتو البيت فقيرة برد ما زي سباشي قوم بيا البيت سريدرا لازم ديدراش تريكري استنقار نميزني نيشو براس هراي زنديتك هاي هاتشاي تاشن كو هاي بتري كده زول راز كده انا تباري انا دياري خاشتك نو انا ما خدهاش سيدك حاسه تماشاكم مردن كلنا من بچه سوا كلنا من دياري تشدي چه خاصه تاك ها ایگم نه خامنا تشدي چه خاصه تاك تشدي آها هیچی نکرد من خاصه ما بیدم نیترون تعامل یه خامه براز اصلا زر زر اونيكو بتراني براسي اونيكو راح تشكوني تاشمكو هبه كده میخوام به ترنار دارم برم خواهشتی که مکو بینی مردم نازش ما بدونی چه تکنم اسمك چیز جدت همی وزن آیا مسکنه کردم بگو اسمك همون حرفی زنه قبل همون هی ايش فكني زهر موت آقا برم آقا تام داری تو تام داری زي اشكال نزامنيك خد اشكال تو تکنم معلم مثلا تو بیا ایدش
نشستیم بیا سکنم حالا معنی گو در روز اشغال تاش ای زن ولی زندگی تو خور روزگار کو زندگی خالصی بچله کار کاری بجردم برام کاری کار کنم کار چه کوکا یا میرم اگر بخوام روز رفتم مقاصد چی 1000 تا حرف بری نه 1000 تا تو متوازی ای گفتم همین ها ما خوبی برسن تا نیست باگوش نبا وقتی دارم متا آره پایوش همه زون درازی کنید سوارش کن زون درازی مکن زون درازی مکن زون درازی کنید رانتي دوم جوي لون بسيفهم عادي يتشنون مجيرمو ما يخرام نو مامت بچي باسان لو تشامنا ستي هذا ما كنت أقول كنا ستي يقوم تمشي باي متسنة فقط همين ماشي باي متسنة ماكو ماماني ماكو وش برو ده وش برو هم رفت عرفتنا يا جروفتي وش انت بچن ممل کنم رنده مثل ابونا یا عقده باربیانا مثل بچه سيدي صدا شیخ بچه دیتون اكو وانا مو زون درازي هذا شيء كويس ما هم زون درازي كده گوشی ما بدون گوشی ما بیاد خبره گوشی یا گوشی دم گوشی ما بدون خبره گوشی به راسی و دست ذلیل آبیو یعنی واقعا گوشی مک برا گوشی سکو نیرم ولی برا ساعد دارن ساعد نیا برا بچه به که تدویر ما برو برا ده اصلا نیارم حالا مثلا برام برا نیا خب برام اصاب راتی بو اصاب راتی ساعد دارن ساعد یا دارن بیا بدو من کدام من بزنم برامونه بوم تا من خاطر کنه پیر ازن خرفت ما بیده دایا برو ساعد برو در من نبینی یک دوره گفتم بین مردم یک آبرو دارم بکنم یک دوره تلعب دور نمیکن در من نبینی
خواهی دوانه در حق ناری بره سنا روی چیزی زهر ما چی شد؟ سامیا بدنونه تاسیدو خلق جامداغ بدم بچه من نگویم مزامتون بدم بچه مردارم برامونه بو بچه من یمه ولی خودش ایگان مگه بچه هوبی چی فرار چیده رفت گراویه هی بچه سی میکنه من زرعت داری بزنی باسش چی بیچی در شدی بعد وقت شدی تا را من به زور آوردین خبر مجد و به زور آوردین دین مکر حوال مجد من الان 18 سالم نیچه بریزی بسن تکلیم نرسیم بسن عقل اصلا نشم مدرم تو سیو مکن هایت سی فروی کنه هاتی تشنی گوی تا هایی جون ماری بیا سایه بیا بغلم بیا خدا بیره در و دستی زن زنده روزگار بشو ازار من به اون ماشین داره جاینا ماشین داره امو ماشین همه ماشین داره مبرانده چی که چی بخوام چی ویدار زمونه که چی کنه چی ویدار زمونه برسیده بود بیا قرده تر نگاه بچه معنی بری برا با اون داری چی من قرزل بکتو برا طرف مگه هموره های حرفی زنه نکن بارشی گوهیز نزم هموره زون درازی کنی دویل کرمه یاران تیفون خمیران کاری کنوسی شو یاران باشه بشی گروه میواز ایک مامانی به درد خونه میخواد بری فیچی شام فیچی داشته بیزنی فیچی باوتو سیتونی زن و داشته وردم دوی تو منی مرغل منی داد سایکو نو کورو بخوصو دای مرغلی دای مانیو نه خمام میاد چه مامانی تیگون خواهی بودم خب نه تو سایکو مواشی گم به یه کار دکه ایرو اشحاله لده روز دان چرده حیرتش شد ایگم برا نه بیا تا خون او بیارم برا بشی نه بیا آب خوب بیا نه آب خوب بیا بکن اول آی دنیت او هم به مدوع برا متو بیا برا متو بیا تا خون امیر بشینی داوی صبرمونه با چیزه هکنه نتازه چکنی خیلی ازیت تو کنه یه تو به ساحل یادار میرم تو میای حال پاچ برسره میرواز ما ساحل بیا تاپمونه بود ببره نه تو بیاری بشی ایدان چارج داری چارج داری ساله ببره بیار می سیکو ایران به چه تفسیخ بره هارم بر نارم ده پشت نارم سیو بره تو بیاری